در آغاز قرن 20 ایران در آستانه دگرگونی بزرگ ایستاده بود. جنبش مشروطه که نخستین حرکت جمعی ایرانیان در مسیر برقراری حکومت قانون و ایجاد عدالتخانه بود، به واسطه نفوذ ملایان مشروعه‌خواه و استبداد قاجاری زمینگیر شده و مجلس شورای ملی به عنوان دستاورد بزرگ این جنبش کارکرد خود را از دست داده بود. در چنین وضعیتی بود که رضا شاه بزرگ برخاست. او دولتی مقتدر و ملی ساخت و با نگاهی به آینده پروژه نوسازی و توسعه ایران را آغاز کرد. پروژه‌ای که نه فقط در ظاهر کشور که در بنیان هویتی ایرانیان نیز دگرگونی عمیق پدید آورد. ایرانیان همواره در طول تاریخ خود یک ملت بودند، اما بر اثر شکست‌های فراوان در حوزه‌های نظامی و اقتصادی و اجتماعی در دوران قاجار، ملتی فرسوده، نابسامان و پر از گسست و انشقاق بر جا مانده بود. رضا شاه بود که ملت ایران را دوباره به سامان کرد، ملتی که دیگر با مرزهای مذهبی و قومی از هم جدا نشود. در نگاه او ایرانیت مفهومی بود فراتر از مذهب و نژاد، چتری که همه را در بر می گرفت: مسلمان و یهودی و زرتشتی و مسیحی و بهایی، فارس و آذری و عرب و کرد و لر و بلوچ و ترکمن. او باور داشت که ایران نو تنها با یک پارچگی معنا می‌یابد. در دوران رضا شاه بود که تمامی قوانین تبعیض‌آمیز علیه جوامع مذهبی غیر مسلمان از جمله جامعه یهود لغو شد. نشانه‌گذاری مذهبی از میان رفت. بستن مالیات سرشماری و دریافت جزیه و هر گونه عوارض غیرقانونی از غیر مسلمانان ممنوع شد. قوانین ظالمانه ارث جدیدالاسلام و دیه نابرابر مسلمان و غیر مسلمان لغو شد. یهودیان اجازه یافتند در بازارها کار کنند و دکان و دفتر تجاری بگشایند، در ارتش و ادارات دولتی استخدام شوند، در مدارس و دانشگاه‌های کشور تحصیل کنند و در هر نقطه‌ای که خواستند ساکن شوند. برای اولین بار در تاریخ ایران پس از اسلام، یهودیان به عنوان شهروندان ایران از حقوقی برابر با دیگر ایرانیان برخوردار شدند. حبیب لوی، تاریخ‌نگار و کنشگر اجتماعی، در کتاب خود تاریخ یهود ایران درباره رضا شاه می‌نویسد: برای یهودیان ایران که حتی مشروطیت نتوانسته بود تغییری در وضع وخیم آنها ایجاد نماید، سلطنت این پادشاه بزرگ انقلاب عظیمی در بهبود وضع آزادی و آسایش یهودیان ایران پدید آورد. و اگر گفته شود که زمان رضا شاه کبیر برای یهودیان ایران نظیر زمان کوروش کبیر و عصر فرزند او محمد رضا شاه نظیر عصر داریوش اول گردید، راه اغراق نپیموده ایم. در این زمان نیروی یهودیان برای مشارکت در ساخت و توسعه ایران آزاد شد. یهودیان ایرانی به واسطه ارتباط با شبکه یهودیان در سایر کشورها به حوزه صادرات و واردات روی آوردند، به تولید و تجارت آزادانه پرداختند و نهادها، سازمانها، انجمنها و نشریات خود را ایجاد کردند. رضا شاه در دوران جنگ جهانی دوم اگرچه روابط مثبتی با آلمان داشت، اما نه تنها با ایده های یهودی ستیزانه همراه نشد، بلکه دستگاه دیپلماسی ایران در زمان او توانست یهودیان ایرانی ساکن اروپا را از میانه آتش به سلامت به ایران بازگرداند. رضا شاه به واسطه همین حمایت‌ها
هدف تخریب یکی از یهودی ستیزترین چهره‌های ایرانی، گوینده فارسی زبان رادیو برلن قرار گرفت که همزمان علیه او و یهودیان ایران به نفرت پراکنی می پرداخت. روابط ایران و هیتلر، موقعی که هیتلر سر کار بود، تیره شد بر سر موضوع یهودیان ایران، چون در نقشه یهودیان جهان که گذاشته بودن که اگه آلمان اینجا رو فتح کنه یهودی‌ها رو بکشه، ایرانی‌ها هم جزش گذاشته بودن. ایران گفت ما اینا قبول نداریم، سفیر ایران رو برگردوندن به تهران. بعد هیتلر دستور داد که یک کمیته مخصوصی تشکیل بشه به ریاست رودولف هس، نفر دوم خودش، در 1936 و این شرح مفصلش رو میتونید در کتاب 100 سال دوستی ایران و آلمان مال مثل آقای ماتیاس کونسل بخونید که الان فارسیش هم منتشر شده. و منشی این کمیته آقای هانس گیورگ کیزینگر بود که بعد شد صدر اعظم آلمان. اومد به تهران و من باهاش مصاحبه کردم و در اونجا ایرانی‌ها نظرشون این بود که یهودیان ایرانیان یهودی هستن و دینشون یهودیه، فقط یه دم ایرانی هستن که دینشون مسلمون، زردشتی، نمیدونم بودایی، هرچی هستن، ولی ایرانیت به خون و دین و اینا ربطی نداره. ایرانیت به ایرانیت ربط داره. ما مسیحی داریم، نمیدونم بیدین داریم، همه جور چیزا، ولی همه ایرانی هستیم. و این تنها موردی است که هیتلر برخلاف نظر آیشمن که مسئول تصفیه یهودیان جهان بود، نظر ایران رو پذیرفت و دلیلش این بود که فکر میکرد که به ایران احتیاج داره. اگه بتونه قفقاز رو بگیره، بعد از طریق ایران میتونه به هند برسه و امپراتوری بریتانیا رو در اونجا براندازه. اما رضا شاه در فوران آتش نفرتی که غرب را میسوزاند و یکی از بزرگترین فجایع بشری یعنی هولوکاست را رقم زده بود، توانست ایران را از مهلکه آسیب و نفرت برکنار بدارد و اقتدار دولت را نه برای رواج ایده های فاشیستی و سرکوب تفاوت‌ها که برای پاسداری از حقوق ملت و مصالح مملکت به کار گیرد. دوران رضا شاه را میتوان عصری دانست که در آن مفهوم ملت ایران معنا یافت. عصری که ایران از دل تفرقه بیرون آمد و هویت ملی جای منازعه مذهبی را گرفت. یهودیان ایران در این فضا شکوفا شدند. در تجارت، صنعت و آموزش پیشرفت کردند. در دانشگاه‌ها و نهادهای دولتی حضور یافتند و در کنار دیگر ایرانیان در ساخت کشور سهیم شدند. در این زمان همزیستی و رواداری دیگر فقط آرمانی دور نبود، واقعیتی بود در بازار، در مدارس و در زندگی مردم و این همه به دست رضا شاه ممکن شد.